سلام خدمت تمام شما خوبای که با برنامه پخت و پز هستین. خوش آمدید میگم تمامتون در یک دیگر از برنامه پخت و پز. و امروز هم ما میخواییم که قسمی که در برنامه قبلی و دیروز برتان وعده کرده بودیم که ما برتان یک کرایی بسیار مزه‌دار آماده میکنم از مرغ. امروز خواستیم کرایی مرغ برتان آماده کنیم از مواد خیلی خوبتر و خیلی ساده ای غذا آماده میشه، اما بسیار خوشمزه است. کرایی مطمئن هستم که هم ما و شما خیلی دوست داریم و در شما لازم شه. به تمام شما خوبایی که با ما هستین به معرفی میگیرم و مواد لازمی ما هم است: بادنجان رومی نیم چارک، مرغ یک عدد، پیاز دو عدد، گشنیز و سیر مقدار لازم، سرکه به قدر ضرورت، مصالح کرایی مقدار لازم، مرچ تازه به قدر ضرورت، نمک، زردچوبه و مرچ سرخام مقدار لازم. مواد لازمه هم برتان به معرفی گرفتم. خوب است مواد لازمه هم البته نوت گرفته باشین دوستان که میخواین ترس تایی کرایی خوشمزه رو یاد بگیرن. و از مرغ امروز خواستیم برتان آماده کنیم. خیلی به یک طریق آسان و ساده من برتان کرایی رو آماده میسازم و ایستا ایستا کارای خود هم دیگه شروع میکنیم. در شروع خوب است که تخته رو من بگیرم. گوشت با سیر و همچنان سرکه ما میخوایم کمک اخته کنم، به خاطر چی که خودمی خامبوی گوشتم کاملا از بین بره و گوشتم با زود نرم میشه. خب یک عدد مرغ بود. ببینین گوشت قسمتاشه کمک با کارت توته توته میکنم و چند توته گوشت دیگر هم میگیریم. میخوایم که قسمتاشه به شکل ریزه کنیم. بزودتر نرم میشه، خوب اختام میشه. البته اینه به این شکل تمام شده. این ظرف بزرگتر اضافه میکنم. کنارم به این شکل آماده میکنیم تمام شد. اینه به این شکل. تمام شده این ظرف باز اضافه کردیم. خب گوشت تمام شده، این ظرف دیگه آماده ساختم. این ظرف هم دیگه ضرورت نداریم، از بالا میز دورش میکنیم. و برای فعلا تخترم خوب است که ما دور کنم، چون تا که گوشت اخته میکنیم دیگه ضرورت نداریم تختره. مگذاریمش در اینجا و حالا گوشت را که در این ظرف من اضافه کردم، میخوایم که سرکه را بالاش اضافه کنم. سرکه باعث میشه که هم گوشت نرم شوه و هم خامبویش کاملا از بین میره. و من سیرم استفاده کردم، اما بعض دوستای ما اگر سیر دوست ندارن هیچ مشکل نیست، میتونید که استفاده نکنینش. سیرم بالای گوشت تراشک میکنیم. تراشکش کنیم خوبتر است. تمامش یک اندازه ریزه میشه. تمام سیر هم به این اندازه کلش تراشک کردیم. یک پنج دندان سیره ما خواستم که دخته گوشت اضافه کنیم. معمولا اگر شما کرایی آماده کردین از گوشت گوسفند یا گوشت گوساله و یا گوشت مرغ، اگر به این شکل با سیر و سرکه را قبل از اینکه شما سرخ کنین اختیش کنین بسیار خوب است. یک کمک نمک هم میخواییم اضافه کنیم دختش. نمک مقدار لازم. و حالا این را با دستم خوب اخته میکنم تا که گوشت در سرکه، سیر و نمک خوب اخته شود. میبینیم که خوب گوشت ما خواستم که اخته کنیم به این شکل. گوشت اخته کردیم، در سرکه، سیر و همچنان نمک مگذاری میشه برای یک ده الی پانزده دقیقه تا که دمی سرکه خوب اخته باشه. تا وقت باز دیگه کارهای خود انجام میدیم. خب پیاز داریم که من خواستم استفاده کنم. در کرایی یک نیم چارک بادنجان رومی خواستیم استفاده کنم. بخاطر در کرایی اگر بادنجان رومی بیشتر باشه ذائقهش بسیار خوبتر میه. از گشنیز تازه خواستم استفاده کنیم. خود مساله کرایی است که حتمی است که مساله کرایی اگه نباشه بازم اون کرایی رو شما درست تر آماده کرده نمیتونیم، خوبش هم نمیه. مرچ تازه است یک دو دانه مندازیم. دیگه مرچ سرخ خواستم کمک اضافه کنم. با زردچوبه که بزرگ آخر وقت خود کرایی رو آماده کردیم باز اضافهش میکنیم.
ما البته گوشت ما منتظر می باشیم تا که خوبی اخته شوه. تا وقت ما حرارت روغن روشن می کنم، حرارت کمتر می مونم تا که روغن خوب گرم شوه. قبل از اینکه پیاز بادمجان رو می مواد را سرخ کنیم، دش رو باز می خواهیم اول گوشت سرخ کنیم، بعد از آهسته آهسته باز مواد دیگه ما را اضافه می کنیم. دوستان ما که بر ما کامنت هم روان کرده بودن، البته از طریق اینستاگرام و یا یوتیوب که بر ما گفته بودن شما کرای مرغ آماده کنیم، خوب است که برنامه را هم امروز دیده باشن و بتونن که کرای خوشمزه را هم آماده بسازین. خب تا وقتی که گوشت تخته میشه، روغن آهسته آهسته گرم میشه، خب است من پس تخته را هم بگیرم و پیاز را ریزه ریزه کنیم. اینجا پیاز است، از دو عدد پیاز خواستم استفاده کنیم، اما شما اگر دوست داشتین در کرایی که آماده میسازین پیازش یکم که بیشتر باشه، باز مشکل نیست، میتونین که مقدار پیازش هم بیشتر استفاده کنیم. به این خاطر به این اندازه پیازا هم من خواستم که ریزه کنم. اینه تمام شد، به این اندازه ریزه کردیم. نیم عددش باقی مونده که نیم عدد پیاز دیگر هم ما میخوایم ریزه کنم تا وقت روغن هم گرم میشن. پیاز هم ریزه کردیم و مرچ تازه هم داریم که دو عدد مرچ تازه هم باز ما میخوایم که ریزه کنم. اینجا دو عدد میگیریم به خاطر که باز بسیار تون نشه، به خاطر که کمک مرچ سرخ هم خواستم که دایی استفاده کنیم. باز دیگه مرچ تازه هم اینه به یه اندازه ریزه ریزه کردم. مرچ تازه رو هم ریزه کردیم و پیاز رو هم ریزه کردیم. گوشت ما رو هم اخته کردیم دیگه، منتظر هستیم تا که گوشت کاملا خوب اخته شوه، روغن هم گرم شوه و در این لحظات برنامه وقفه خیلی کوتاه داریم، با ما باشیم. ادامه برنامه هست و تمامتان خوش آمدید میگم. خیلی خوش هستم از اینکه شما را دوباره با خود داریم در ادامه برنامه. و قبل از اینکه بریم به وقفه، گوشت رو مخته کرده بودیم، پیاز و مرچ تازه رو ریزه کردیم، حالا میخواییم گوشت رو در روغن دیگه اضافه کنیم. موقع بسیار زیاد هم روغن رو نمیمانیم که زیاد گرم شوه، اما گوشت که شما از سرکه و سیر و نمک بیرون کردین، خوب با دستان فشار بدین کمی سرکه خوب دور شوه از گوشت. بعد از او باز اضافهش میکنیم در روغن. روغن هم دیگه گرم شدن، چون حالا ما شما معمولا همه ما از روغن مایه استفاده میکنیم و بسیار زیاد نمیمانیم که بخور. روغن جامد است که بگذاریمش تا که آب شوه و خوب گرم شوه، اما روغن مایه را که یک چند دقیقه شما حرارت درش روشن کردین، میتونین که درش هر موادی که باشه اضافه کنیم. خوب اینه با دستم فشار دادم به خاطر که همین سرکاش خوب دور شوه از گوشت. گوشت بسیار نرم شده در سرکه، ما مطمئن هستم که بسیاری زود نرم میشه و یک ذائقه خیلی خوبم گوشت میگیره، چون با سرکه و سیر میرخته کردم. خب حالا پیازم اینجا کاملا آماده ریزه کردیم و همچنان مرچ تازه هم ریزه کردیم. حالا میخواییم تا که گوشت سرخ میشه من بادمجان رو میرم ریزه کنم. از این گوشت کاملا خوب پشت روش سرخ شد، بادمجان رو میارم اضافه میکنیم بالاش. دیگه از یک مقدار بادمجان رومی بیشتر استفاده کردیم. خود بادمجان رومی منبع از آهن است، خیلی مفید است از بادمجان رومی استفاده کنین. و یک نیم بادمجان رومی رو به شکل چارت نصف میکنم، خرد خردام ریزیش نمیکنیم، چون کرایز معمولا دوستا کرایی آماده میکنن، بادمجان رومی رو هم تو زنده زندام درش مندازن، هیچ مشکل نداره. اینه به اندازه تمام بادمجان رومی رو ریزه کردم و خود بادمجان رومی طعم کرایی رو خیلی خوب تر می سازه. و می بادمجان رومی را که شما بالای گوشت اضافه کنین در کرایی، خود می آب بادمجان رومی باعث میشه که گوشت خوب نرم شوه و پخته شوه. گوشت هم دیگه آماده میشه، بادمجان رومی هم تمام شه، اینم ریزه کردم میرم دیگه. یک کرایی بسیار مزه‌دار امروز از مرغ خواستیم که براتون آماده کنیم. حالا صرف مانده گشنیز تازه، که گشنیز تازه رو باز ما می‌خوایم که ریزه کنیم. ظرف که ضرورت هم نداریم، از بالای میز خوب است که دورشون کنیم.
میگذاریم شانده یک قسمت تا اینکه بتونیم دیگه کارهای خود خیلی خوب در انجام بدیم. یک بار گوشت رو میخواییم که شروع کنم در روغن. حرارت چه به شکل زیادتر میمانیم، حرارت چه کم نمیکنیم. میبینیم که انوز قدر سعی سرخ نشد. دوباره خوب است که سرپوش رو هم بالاش بگذاریم. سرپوش گوشت هم بالاش گذاشتیم. مواده پیاز و بادنجان میمرس تازه و اینا رو هم ریزه کردیم. صرف گشنیز تازه باقی مونده. یک گشنیز هم من ریزه میکنم. یک مقدار شب و یک مقدار شب باز یک چند برگشه به خاطر تزیینش میگیریم. اما متوجه باشین که در کرایی که شما از گشنیز استفاده کردین گشنیز داخل اضافه کنین، به خاطر که گشنیز وقتر شما اضافه کنین باز رقم رنگ خود خراب میکنه، یک رقم سیاه میشه. به این خاطر همیک فهمیدین که کرایی دیگه آماده میشه، یک چند دقیقه بعد تزیینش میکنین، گشنیز دیگه اضافه کنین. گشنیز تازه را مینه ما به این اندازه ریزه ریزه کردم. کاملا تمامش ریزه شد. یک مقدار دیگه شام باز میبینیم برگاشت اگر داخل به خاطر تزینش کار شد. و حال بالای گوشت میخواییم که یک کمک زردچوبه اضافه کنیم. اندازه یک نیم قاشق. نیم قاشق غذاخوری البته. من زردچوبه بهش اضافه میکنم. و میخواییم که مخلوطش بسازیم. تا که گوشت با زردچوبه خوب مخلوط شود. اما مرچ سرخ حال اضافه نمی کنیم به خاطر که البته مرچ سرخ اگر اضافه کنیم در روغن که مرچ سرخ شده بره شاید که البته بسیار اذیت کننده باشه. به این خاطر وقتی که کرایی کاملا آماده شد با دو زوخ مرچ سرخ داشت اضافه میکنیم با گشنیز باز یک چند دقیقه بعد دیگه تزیینش میکنیم. زردچوبه اضافه کردم، نمک که بالای گوشت اضافه کرده بودیم دیگه اضافه نمیکنیم نمک. و همچنان اینجا ترکاری های ما هم هست که اینا را میخواییم تمامش را باز اضافه کنم. بالاش خوب است که یک چند دقیقه بانیم که می گوشت زردچوبه خوب سرخ شوه. باز اول پیاز اضافه میکنیم، بعد از او بادنجان رومی و مرچ تازه را اضافه میکنیم. مرچ تازه من دو عدد خواستم استفاده کنم، اما بعضی ها دوست دارن کرایی که آماده میکنن بسیار تند باشه. یا کرایی تندم نباشه باز مزه‌دار نمیه. معمولا کرایی تند هست، به این خاطر من خواستم که از مرچ سرخ و مرچ تازه استفاده کنیم. اما با دوستای ما که تندی را خوش ندارن مشکل نیست، میتونن که تنها یک عدد مرچ تازه اضافه کنن و یا کسایی که تکلیف میده دارن نمیتونن از مرچ تازه استفاده کنن هیچ مشکل نیست. اما یک نکته که من میخوام متوجه بسازمتان، کسانی که تکلیف میده دارن از مرچ تازه استفاده کردن نمیتونن، خستای قسمت وسط مرچ دور کنین، بعد از او از مرچ در پخت پستان استفاده کنین، اصلا به میده شما ضرر نمیرسانه. و حالا میبینین که گوشت دیگه اینه سرخ میشه از دستان. خوب است که چند دقیقه من پشت رو کنم شانه که دو طرفشان یکسان سرخ شوند. اینطور پشت روشان میکنیم. بسیار آسان آماده میشه این غذا، بسیار خوشمزه است واقعا. من خودم کرایی مرغ خیلی دوست دارم. سرپوش یک چند دقیقه دیگه میمونیم سرش. کمک خود خوبی سرخ کرد، بعد از او باز مواده دیگه ما رو بالاش اضافه میکنیم. خوب است که با ما باشین، ما رو تنها نگذارین تا آخرین لحظات برنامه. و یک نکته که میخوام برام متوجه بسازمتان که از مساله کرایی که من استفاده کردیم، البته مساله کرایی رو به دو شکل ما شما در بازار پیدا کرده میتونیم. یکی مساله کرایی است که ساده هست و یکی مساله کرایی با مساله ترکاری مکس است. که اگر از شما خریداری کنین ما از این مساله گرفتیم، هم مساله ترکاری داره مکس است بایی و هم مساله کرایی هست که بسیار یک طعم و ذائقه خوب بر غذا میده. که باز من از این مساله خواستم که استفاده کنم در کرایی که امروز از مرغ برتان آماده میسازیم. حالا ما استا پیاز هم میخواییم اضافه کنم بالای گوشت و یک پیاز سرخ شوه. پیاز هم که ریزه کرده بریم اضافهش میکنیم. پیاز اضافه کردیم و مخلوطش میسازیم. من روغن زیره به خاطر زیاد اضافه کردم که در روغن کم باز
امی خود گوشت نرم نمیشه و سرخ نمیشه. به این خاطر شما اول اگر روغنش زیاد اضافه کردین، پس اون که فهمیدین که گوشت کاملا نرم شده و پخته شده، باز میتونین که روغن از زیره کم کنین قبل از اینکه دیگه مصالحه را اضافه کنین. از روغنش باز میتونین استفاده دوباره بکنین، هیچ کدام مشکل ندارم. اما گوشت که کاملا خوب نرم شد، بعد از اون باز روغنش کمتر میسازیم و منتظر هستیم تا که دیگه پیازم کاملا خوب سرخ شوه. وقفه خیلی کوتاه داریم، زود برمیگردیم. ادامه برنامه هست، تمامتون خوش آمدید میگم. حالا میخواییم بادنجان رو میره با گشنیز اینا اضافه کنیم. گوشت دیگه کاملا نرم شده و وقفه ما منتظر شیشتیم تا که گوشت کاملا پخته شد. بادنجان رو زودتر پخته میشه. بادنجان رومی رو تمامش اضافه میکنم و گشنیز مرچ تازه را با مساله کرایی هم اضافه میکنیم بهش. بادنجان رومی رو خوب است که من مخلوط کنم. خوب بادنجان رومی رو هم مخلوط کردیم و گشنیز تازه هم اضافه کردیم و مرچ تازه هم. این مواد رو مخلوط میسازیم و میخواییم دهی کرایی که مساله کرایی هم اضافه کنیم. اندازه یک دو قشق غذاخوری مساله کرایی هم اضافه کردم. مخلوطش میسازیم دیگه موادای ما باقی نمونده. حالا سرپوشش هم بالاش میگذارم تا که دیگه آماده شود. زود آماده میشه و ظرفم به خاطر تزیینش انتخاب کردیم، ظروف که این چیزایی که ضرورت نداریم از بالای میز تمامش دور میکنم تا که باز خوب تر بتانیم البته غذایی که میخواییم آماده کنیم تزیینش کنیم. با یک چند برگ گشنیز تزیینش میکنیم. باز حالا ظرف نزدیک تر میگذاریم و اینجا هم چند برگ گشنیز داریم. اما منتظر هستیم یک چند دقیقه تا که بادنجان رومیش خوب البته سرخ شوه. وقتی که بادنجان رومی سرخ شد دیگه موادش کاملا آماده، گوشت هم کاملا نرم شده، پیازم و سیره که ما در اخته گوشت اضافه کرده بودیم، مرچ تازه رو اضافه کردیم، گشنیز اضافه کردیم با بادنجان رومی. بادنجان رومی خیلی زودتر نرم میشه. اما خوب است که یک بار میره مخلوطم بسازم. اینه میبینیم که استا دیگه کاملا کرایی آماده میشه. دوباره سرپوش هم بالش میزنیم. یک چند دقیقه دیگه منتظر میباشیم. حرارتش هم بیشتر گذاشتیم. تمام کاری که شروع انجام یک بار میخوایم براتون تکرار بکنم. در قدم اول ما خواستیم که گوشت اخته کنیم. گوشت با البته سیر و سرکه مخته کردم، مدت 10 دقیقه گذاشتیم. گوشت کخته شد، خواستیم اول گوشت در روغن سرخ کنیم. بعد از او بالایش پیاز اضافه کردیم، همونطور بادنجان رومی، البته گشنیز تازه، مرچ تازه، زردچوبه بود، مرچ سرخ و همچنان مقدار نمک که داشت رو اضافه کرده بودیم خواستیم داشت اضافه کنیم. مساله کرایی رو اضافه کردیم. یک چند دقیقه منتظر میمانیم تا که این بادنجان رومی هم دیگه سرخ شده. آهسته آهسته میبینیم که اینا بادنجان رومی هم کاملا سرخ شدن. دیگه باز میخواییم که کرایی که از مرغ امروز براتون آماده کردیم تزیینش کنیم. من ظرف به خاطر تزیینش انتخاب کردیم، اما ظرف میل خودتان است. هر ظرفی که خودتان دوست داشتین میتونین به خاطر تزیین غذایی که آماده میسازین استفاده کنین، هیچ کدام مشکلی نداره. حالا کرایی که معمولا آماده میکنیم باید که را دیگه مخلوط کرده بریم. بادنجان رومی هم کاملا نرم شدن. میبینین که کرایی که براتون آماده ساختیم چقدر یک رنگ رخ مقبول زیبا را به خود گرفته، یک خوشبویی خیلی عالی ده. حالا دیگه خوب است که آهسته آهسته ما حرارتش خاموش کنم و میخواییم که کرایی که آماده کردیم براتون در ظرف تزینش کنیم. در این ظرف تزینش میکنیم.
کاملا دیگه تمام موادش آماده شده. تزینش میکنیم در ظرف و یک کمک از البته برگای گشنیز هم باز رویش به خاطر تزینش استفاده میکنیم. بسیار ساده ای کرایی رو من براتون امروز آماده ساختم که من مطمئن استم شما هم دیگه طرز تهیش یاد گرفتین و میتونین که در خانه بازی رو آماده کنیم. خب حالا دیگه در ظرف تمام شما خواستم که اضافه کنم. خب بس یک دو عدد بادمجان رومی دیگه هم اضافه بکنیم در قسمتش. دوباره سرپوش دیگه هم بالاش میگذاریم و یام کرایی خوشمزه که امروز من خواستم براتون آماده بسازم. بسیار یک طعم عالی، رنگ رخ خیلی مقبول زیبا را به خود گرفته. من مطمئن هستم که دیگه شما هم طرز تهیش یاد گرفتین و میتونین که در خانه آماده بسازینشم. و چند برگ گشنیزم به خاطر تزینش من استفاده میکنم. بسیار یک طعم عالی، گوشت کاملا نرم شده و یک ذائقه بسیار عالی داره، دیگه بسیار مزه دار است. ترتیبش هم خوشم اومد گرفتین. از مواد خیلی ساده تر می‌خواستم دیگه کرایی استفاده کنم. سر غذای عالی هست و وقت خوبش خوش داشته باشین. اوقات لحظات خوب و خوش، وقتتان بخیر. خدا من یار نگهدار همه شما.